مذاکره سمه برای مذاکره ما و آمریکا تا وقتی آمریکا این نیست که الان هست. سمه. با این دولت کنونی یه سم مضاعفه. حالا با این دولت، با این رژیم زورگوی متقلب باید نشست مذاکره کرد؟ چرا مذاکره کنیم؟ ما اگر چنانچه بریم مذاکره کنیم قطعا این مذاکره به ضرر ما تمام خواهد شد. بنابراین مذاکره با آمریکا را امام هم ممنوع اعلام کردن، به خاطر همین جهت بنده هم ممنوع اعلام کردم. و وقتی که از اسرائیل حمایت میکنه، از نیروهای شرآفرین منطقه حمایت میکنه، ما هم همینه میگیم. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم بر فرض محال قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمیکنه. همه بدونن مذاکره با رژیم زورگو و پرتوقعی مثل آمریکا وسیله‌ای برای رفع دشمنی نیست. مذاکره وسیله‌ای برای رفع دشمنی آمریکا نیست، بلکه مذاکره ابزاری در دست او برای اعمال دشمنی است. لذاست که مذاکره نمی کنیم و ممنوع است. همه هم بدانند قبول مذاکره‌ای که با تهدید همراه است رو هیچ ملت با شرفی انجام نمیده. هیچ سیاستمدار خردمندی هم اون رو تصدیق نمیکنه. با یه چنین دولتی مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست، شرافتمندانه نیست. مذاکره با آمریکا ممنوع است به خاطر ضررهای بیشماری که دارد و منفعتی که اصلا ندارد.